سلام، اکبر هستم و اینجا چنل آموزش باغبانی هستش. توی این ویدیو میخوام خیلی روش درباره گلمه‌گیری درخت خرمالو صحبت کنیم. خیلی از دوستان در خیلی از ویدیوها گفته بودن که گلمه‌گیری از درخت خرمالو غیر ممکن هستش و ریشه نمیده. خیلی از دوستان هم گفته بودن که راحت هستش و به راحتی میتونید این گلمه ها رو ریشه دار کنید و بکارید. واقعیت اینه که گلمه‌گیری از درخت خرمالو خیلی سخت هستش، چون ذاتاً این درخت از درختان میوه‌ای هستش. به سختی میتونید اینها رو گلمه‌گیری کنید و ریشه دار کنید، ولی غیر ممکن هم نیست. در ادامه ویدیو چند تا ترفند خدمت شما دوستان عزیز توضیح میدم که بتونید به راحتی گلمه درخت خرمالو رو تهیه کنید و تحت شرایطی این گلمه ها رو مثل همین که میبینید ریشه دار کنید و تبدیل کنید به نهال. توی این ویدیو هم روش درست گلمه‌گیری رو خدمت شما دوستان عزیز توضیح میدم و هم تجربه شخصی خودم رو با شما دوستان عزیز به اشتراک میذارم و به خدمت شما دوستان عزیز توضیح میدم که آیا گلمه‌گیری از درخت خرمالو واقعا ارزش داره یا کاشت بذر و پیوند زدن بهتر از این هستش. فرض کنید یه جایی هستین، یه درخت خرمالو یا یه باغ خرمالو دیدید و از این درخت و میوه‌های این درخت خوشتون اومد. تنها کاری که باید بکنید اینه که با یه گیتی یا ماچتبر یه شاخه از روی این درخت بردارید. شاخه‌ای که در ادامه ویدیو خدمت شما دوستان عزیز توضیح میدم که باید داره چه خصوصیاتی باشه. با هم بریم تا ببینیم چطور میتونیم این شاخه‌ای که تهیه کردیم رو گلمه دار و گلمه بزنیم و ریشه دار کنیم و تبدیلش کنیم به یک نهال خوب. امر این هستش که درخت خرمالو ذاتاً از اون دسته درخت‌هایی هستش که سخت ریشه ده هستش و گلمه‌گیری و ریشه دار کردن این درخت مقداری سخت هستش و به همین خاطر در اکثر نهالستان ها به روش کاشت بذر و پیوند این درخت میوه رو تولید و تکثیر میکنن. پس اگه دیدی گلمت جواب نداد بدون که مشکل از شما نیستش. ذاتاً این درختی هستش که سخت ریشه ده هستش و گلمه‌گیری و ریشه دار کردن اون سخت هستش. من در این ویدیو چند نکته رو خدمت شما دوستان عزیز آموزش میدم که میتونید درصد موفقیت و درصد جیرایی گلمتون رو به نسبت چشمگیری افزایش بدید. با هم بریم ادامه ویدیو رو ببینیم تا ببینیم این نکات و این ترفندها چی هستش. اولین نکته که باید رعایت کنید اول از همه در هر بحث از فعالیت‌های باغبانی ضد عفونی کردن ابزاری هستش که میتونید ازش استفاده میکنید. در عین کار میتونید با الکل یا سرکه یا یه ترکیب دستاس هم که خودم توی ویدیوهای قبلی معرفی کرده بودم میتونید ابزار که مورد استفاده قرار میدین رو ضد عفونی کنید. بریم سراغ دومین مورد. همینطور که میبینید این یک شاخه درخت خرمالو هستش و از این نکته دقیقاً بندی که مشاهده میکنید دقیقاً از اینجا به بعد 2 ساله و از این نکته به بعد سال اولیش رشد کرده. خب دوستان عزیز، همونطوری هم که خدمتتون عرض کردم قسمتی که 2 ساله هستش الان این بند بذارید دقیق‌تر نشونتون بدم. از این قسمتی هستش که بالا شاخه 1 ساله هستش و قسمت پایین شاخه 2 ساله هستش و درصد ریشه زایی و گرفتن گلمه و موفقیت در قسمت هایی که 2 ساله هستن و پوستی شبیه سنباته دارن ولی در قسمت های بالایی پوستشون سور میخوره و پوستی مثل صابون دارن، بافتی مثل صابون دارن. این قسمت ها درصد ریشه دهی بالایی دارن. به اندازه 10 یا 15 سانتی متر گلمه‌ای که انتخاب کردیم رو برش میدیم. چون من گیتیم پایین زامونده بود زیر درخت با ماچتبر کات زدم. میتونید با گیتی هم کات بزنید. این قسمت رو سعی کنید صاف بردارید. به همین صورت گلمه ما آماده هستش. بعد اینکه گلمه رو تهیه کردیم یه نکته خیلی حیاتی و مهم وجود داره که شما بتونید این قسمت های پایینی رو ریشه دار کنید. این قسمتی که 2 ساله هستش رو بتونید ریشه دار کنید. در واقع حیاتی ترین قسمت و بخش کار در ریشه دار کردن گلمه درخت خرمالو این قسمت هستش. با هم بریم ببینیم. برای ریشه دار کردن گلمه خرمالو شما به هورمون ریشه‌زا و تحریک کننده ریشه‌زایی نیاز دارید. هورمون هایی مثل NAA یا IBA
که 2 هورمون هستن که میتونید در ریشه زایی گلمه ها از این هورمون ها استفاده کنید. اگه به این هورمون ها دسترسی ندارید، من یه ترکیب دستساز خدمت شما الان معرفی میکنم. ویدیوی قبل نحوه تهیه این هورمون رو هم خدمت شما دوستان عزیز معرفی کردم و از این قسمت بالای صفحه میتونید روی این لینک بزنید و این ویدیو رو تماشا کنید. هورمونی که من استفاده میکنم برای ریشه دار کردن گلمه ها عصاره درخت بیت هستش. در همونجوری هم که گفتم در ویدیوهای قبل نحوه ساخت و استفادهش رو خدمت شما دوستان عزیز توضیح داده بودم و از این قسمت بالا میتونید این ویدیو رو ببینید. عصاره درخت بیت چون هم دارای اسید ایندولاستیک هستش و هم دارای اکسین هستش، به شدت میتونه ریشه زایی گلمه ها و شاخه ها رو افزایش بده. همونجوری که میبینید من برای گلمه جیری درختای انگور، گلمه های انجیر و گلمه های خرمالو از این هورمون استفاده میکنم. بعد از اینکه هورمون رو بعد از اینکه گلمه رو تهیه کردید، به مدت 6 الی 7 روز میتونید این گلمه رو داخل این هورمون قرار بدید تا قسمت های پایینی شما مد نظر داریم تبدیل به ریشه بشن و ریشه زایی از این قسمت ها شروع بشه، فعالیت خودشون رو شروع کنن. حتی من این گلمه درخت انگور که میبینید به شدت ریشه زایی داره رو با این هورمون تهیه کردم. حتی این گلمه درخت خرمالو که میبینید رو به این روش ریشه دار کردم و کاشتم و حتی برای امتحان این برجی که مشاهده میکنید برج گیاه پتوس هستش. همونجوری که میبینید برج یک گیاه هم تحت تاثیر وقتی که تحت تاثیر و در مجاورت این هورمون قرار میگیره شروع میکنه به ریشه زایی. ایشان با دقت که نگاه کنید میبینید برج پتوس هم حتی در تماس با این هورمون میتونه ریشه بده و ریشه دار بشه. خب دوستان عزیز، همونجوری هم که گفتم گلمیش تهیه کردیم رو به مدت 6 یا 7 روز داخل این هورمون خونیجی که خودمون درست کردیم قرار میدیم. الان این گلمه های درخت خرمالوش میبینید من تقریبا 6 روز قبل اینها رو داخل این هورمون قرار داده بودم. الان وقتشه همراه با شما دوستان عزیز این گلمه ها رو بکاریم. به یک لیوان یک بر مصرف که انتهاش رو با حویه جسم داغ میتونید سوراخ کنید برای افزایش زیرکشی خاک. مقداری از خاکی که تهیه کردیم روی داخل لیوان میریزیم. خاکی که تهیه میکنیم و استفاده میکنیم چیزی نیست جز مخلوط کوکوپیت برای حفظ بیشتر رطوبت و ماسه‌بادی هستش. بهترین ترکیبی که میتونید برای ریشه دار کردن گلمه هاتون استفاده کنید کوکوپیت یا ماسه، یا بهتر در شرایط بهتر ترکیب این دو هستش. گلمه‌ای که قبلا تهیه کردیم و داخل هورمون گذاشته بودیم رو به این صورت داخل لیوان قرار میدیم و خاکی که برای بستر آماده کردیم رو به این صورت اطراف گلممون میریزیم. بعد اینکه خاک رو ریختیم و تموم شد، با دستتون انگشتاتون کمی جزئی فشار بدید تا خاک مقداری نه زیاد به مقدار جزئی فشرده بشه. بعد اینکه گلمه رو تهیه کردیم مقدار جزئی آبیاری میکنیم. سعی کنید آبی که موقع آبیاری گلمه ها یا گیاهانی که داخل خانه نگهداری میکنید ازش استفاده میکنید، یا این آب رو بجوشونید تا بعد خنک بشه، یا آب رو وقتی که از شیر باز میکنید بذارید یه 2-3 روز بمونه تا کلوری که داخل آب هستش به صورت گاز از داخل آب خارج بشه، چون کلور میتونه به شدت به ریشه زایی و ریشه های گیاهان آسیب برسونه. مقدار خیلی جزئی آبیاری میکنیم. به مقداری آبیاری میکنیم که زیرکشی صورت بگیره و از سوراخی که انتهایی هستش، انتهای ظرفی که استفاده کردیم هست، آب بیاد. همونجوری که میبینید زیرکشی خوب هستش و این آبی که
از قسمت پایین همونجوری که می‌بینید دست منم خیس میشه زیه کشی داره این الان این ترکیب به این بستر و میتونه گلمه ما رو ریشه دار کنه. بعد از اینکه گلمه رو کاشتیم و آماده هستش حتما با یک لیوان یک بار مصرف دیگه یا یک چیزی دیگه که مثل لایلون روی این رو بپوشونید تا بستر رطوبت خودش رو از دست نده و بعد 20-25-30 روز دیگه شما شاهد این خواهید بود که گلمه‌تون مثل همین گلمه‌ای که ما قبلا تهیه کردیم ریشه دار شده و شروع به فعالیت کرده. ببینید زبانه زده قسمت های ریشه چون به شدت دیر ریشه زا هستش هنوز قابل مشاهده نیست، ولی زبانه زنی نشانه این هستش که این گلمه به مقدار زیادی درصد جیرایش گرفته و به احتمال بسیار زیاد و قوی میتونیم ما این رو تبدیل کنیم به یک نهال خرمالو. دوستان عزیز ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگه تا اینجای ویدیو اومدید و هنوز ویدیو رو لایک نکردید لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید و کمک کنید که این ویدیو و محتوا به دست افراد و علاقه‌مندان بیشتری هم برسه. و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید معمولا آیکون کانال رو اینجا میذارم، میتونید روی آیکون کانال بزنید و عضو کانال ما بشید و همیشه نظرات پیشنهادات شما ما رو خوشحال کرده. خوشحال میشم که در بخش کامنت ها بنویسید که از کجای ایران زیبا و دنیا ما رو همراهی میکنید. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. به امید دیدار.